با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی آموزش میخوام بهت بگم که چطور نیکو باکس یا ویتوری انجی رو به سایفون تانل کنیم. حالا فرقی هم نمیکنه اینکا انجی باشه، محسا انجی باشه یا هر برنامه دیگه که مشابه اینا باشه میتونی تانل کنی، یعنی آی پی بهت بدن، یه پورتی هم بهت بدن تانل کنی باهاش. بریم سراغ آموزش. نیکو باکس رو وارد میشیم و تنظیمات رو میزنیم. حالت VPN رو میزنیم روی پروکسی. پورتی که به ما داده ساکس 5 و 2080 هستش. ویتوری انجی هم چک میکنیم. برای همین میخوام دوتاشو بهتون نشون بدم که اگر ویتوری انجی دارید میخواید اینو تانل کنید به سایفون، با این روش برید. اگر نداری میخوای با نیکو باکس بری، از اون آی پی استفاده کنی و پورت رو بدونی کجاشه. هر دوتاش نشون میدم که تنظیمات کامل بشناسی. من الان ویتوری انجی رو استفاده نمی کنم، فقط نیکو باکس میخوام استفاده کنم. این قسمت ما پروکسی انتخاب کردیم و پورت هم اینجا نوشته برا ما. نیکو انجی و محسا انجی هم همینجاست، هیچ فرقی نمیکنه. تنظیمات VPN میریم. نیکو باکس رو انتخاب میکنیم و تیک جلوشو میزنیم. تنظیمات پروکسی و پورتی که داخل برنامه نیکو باکس بودش 2080 وارد میکنیم. ما آی پی هم میگیریم ببینیم که موقعیت مکانی عوض شده یا نه. بله، همونجور میبینید برامون زده اتریش و شما میتونید از این روش برای نیکو باکس و ویتوری و محسا انجی و نیکا انجی و برنامه‌های مشابه این میتونید استفاده بکنید. این روش برای هر نوع کانفیگی که دارید، ویمنس، ویلس و چیزهای دیگه حالا موجود داخل برنامه نیکو باکس، ویتوری یا برنامه دیگه‌تون دارید، فقط اتصال بشه و آی پی پورت رو به ما بده میتونید اتصال کنید و این روش رو روش پیاده بکنید. یعنی انا ورکر باشه، سرور رایگان باشه یا سرور پولی باشه، کانفیگ های رایگان داخل کانال ها باشه، داخل سایت ها باشه، هیچ فرقی نمیکنه. فقط وصل بشه به این برنامه ها و آی پی پورت رو برای ما اوکی کنه و بتونیم داخل سایفون اتصالش بکنیم. همین.